جهان پشت صدای من، صدای تو دست دراز می کند این قناری خسته را. پشت پنجره این خیابان شکل دیوار است و چشمهای از حدقه در آمده کدام بوسه را در صلیب تنهایشان پاس می دهند. کدام بوسه را، کدام بوسه را. سودای همبال شدن در آوازی یکسره. دریغا دریغا آهی که دریغ می شود. صدای جهان را به پای کوچه ها بخشیدم و پنجره های نمناک پرده کشیدند. دریغا چشم های عاشق در نگاه بی عصبشان. دریغا عقربه ها را می پایی، به تقویم می رسی. گاه باید نقطه چین هایی را ادامه دهی به همین سادگی، مانند آبری که خطوط ممنوعش چراغ قرمزی است. گاه باید به نگاهی بسنده کنی از چارچوب پنجره ها و پرسه های بیقرار نسیم پشت همین نقطه چین ها به همین سادگی. این حرف های تکه تکه که آواز می شوند از چشم های هنوز پشت چراغ های قرمز. این صدا که پیشانی معصوم این صفحه را صلیب می کشد. کدام کلید جلجتای این سفر را کوتاه می کند. چشم می چرخانم گرده نسیم را، شاید آن سوتر از سطرهای روزمرگی من شهابی بگذرد. می خواهم رویایم را کمی خلوت کنم با پرنده‌ای که دانه‌هایش را در سطرهای پایین می جوید. همیشه فرصتی هست این کوچه های بیقرار را برگی بر شاخه‌ای بجنبد و سطری که خاموش مانده است، بانگی که رد پایش را هنوز به حافظه دستها و لبها نداده است. همیشه فرصتی هست حتی شبانه هایت را. همیشه فرصتی هست.